فیلم سینمایی سلول 211 محصول کشور اسپانیا، سال ساخت 2009. یه توضیح اول بدم. منظور اون از فیلم مسموم چیه؟ فیلم مسموم فیلمیه که انقدر خوب ساخته شده و انقدر سوژه‌اش تکان دهنده است که میتونه حال ما رو خراب کنه. فیلم مسموم منظورمون اینه. چه توقعی از سینما میگه ما داریم؟ توقع داریم که تأثیر رومون بذاره. حالا فیلم سلول 211 قشنگ میتونه این تأثیر رو شما بذاره که راجع به یه سری مسائل فکر کنیم. مسائلی که تو فیلم سلول 211 راجعش صحبت میشه، یکیش مجازات، یکیش خیر و شر، اسارت، تغییر واقع بینانه خیر به شر و شر به خیر، تاثیر رسانه ها بر نگرش ما نسبت به یک موضوع. این فیلم راجع به طغیان انسانیته. داستان یه خطی فیلم رو اگه بخوایم تعریف کنیم، داستان یک زندانبانه که روز قبل از اینکه کارش شروع بشه وارد زندان میشه که با محیط کارش آشنا بشه. در حینی که وارد زندان میشه، توی زندان یک شورش در میگیره و این به عنوان ویزیتور، به عنوان بیننده، به عنوان بازدید کننده وقتی وارد اون زندان شده و کسی خبر نداره این زندانبانه و کسی هم نمیشناستش، گیر میفته توی زندان و مجبور میشه خودش رو به جای یک زندانی جا بزنه تا بتونه تو محیط زندان که شورش شده جون خودش رو حفظ کنه. ما یک فردی رو وارد زندان میکنیم به دلیل جنایت‌هایی که مرتکب شده. اون رو در یک محیط غیر انسانی نگهداری میکنیم. چه توقعی داریم ازش که رفتار انسانی بروز بده؟ نقش منفی این فیلم برای هواخوری مجبور در یک دایره باطل که مثل یک دالان میمونه فقط توی اون قسمت پیاده روی کنه. خب این فرد مسلماً طغیان میکنه نسبت به سیستم. نقش اول فیلم توی زندان گیر افتاده و خودش رو جای یک زندانی جا زده. اینجا باید خودش رو اثبات کنه که یک زندانیه. اولین موضوعی که بیان میشه، توی زندان هیچ کس به هیچ کس اعتمادی نداره. امکان داره هر کسی جاسوس باشه. کارگردان توی نمای خیلی خیلی هوشمندانه جامعه رو زندانی تصور میکنه. یعنی مایی که توی جامعه تو زندان نیستیم در حقیقت در اسارت دولت ها هستیم، در اسارت حکومت ها هستیم. اینو توی یک نمای خیلی زیبا به تصویر میکشه که بیرون زندان و داخل زندان همه پشت میله ها هستن. دو جور نظارت دارن حکومت ها بر زندگی مردمانشون. یکی این که خوراک رسانه‌ای رو تهیه میکنن تا مردم اونجوری که حکومت ها دوست دارن راجع به اطرافشون فکر کنن، و یک مورد دیگه نظارت حکومت ها بر زندگی مردمانشون. هر دوتای این موضوعات توی این فیلم به چالش کشیده میشه. اینکه یک مانیتوری وجود داره که نظاره‌گر زندانیانه، تلویزیونی وجود داره که ارتباط اینها رو با بیرون برقرار میکنه و وقتی حکومت نمیتونه کنترل کنه اقدام به قطع کردن برنامه زنده میکنه تا اونهایی که توی زندان هستن نفهمن بیرون زندان چه خبره و اونهایی که بیرون زندان هستن نفهمن توی زندان چه خبره. در حقیقت حکومت ها به ما میگن که ما به شما میگیم که چه جوری فکر کنین که یک اتفاق از چه زاویه‌ای داره رخ میده. ما نمیتونیم آزادانه فکر کنیم. تلویزیون اسیر، رسانه اسیر دست حکومته. اما در معادلات جدید جوامع یک رسانه آزادی به وجود اومده که از طریق اینترنت و گوشی‌های همراه میتونن مطلع کنن افراد همدیگه رو که چه اتفاقی در جریان بوده و واقعیت چیه. حالا در معادلات جدید جهانی که رسانه از انحصار دولت‌ها خارج شده و اینترنت این انحصار رو شکسته و خبر میتونه از طریق تلفن‌های هوشمند به دست دیگران برسه، ما شاهد یک موجی هستیم از روشنگری توسط تلفن‌های همراه برای اجزای جامعه. فرد به فرد جامعه میتونه متوجه بشه که دور تا دور چه اتفاقی داره میفته. هر چقدر هم حکومت‌ها سعی کنن جلوی این موضوع رو بگیرن اما ناتوانن، چون توانایی کنترل اینترنت رو به صورت 100% ندارن. Años a los jueces, al defensor de su puta madre, a los periódicos, a todo Cristo. ¿Y qué hemos conseguido? Nada, una mierda, una puta mierda, un cagao. Un cagao. Pero ahora, aquí, con los amigos del norte. انسانیت طغیان کنه علیه سیستم. اینکه انسان‌ها قربانی‌هایی هستند که جامعه با اونها جوری رفتار میکنه که اجازه اون رفتار رو نداره و حالا یک فرد بیگناهی وارد زندان شده و هیچ جرمی مرتکب نشده، اما روند وجود این فرد در زندان باعث میشه این فرد مثل یک تبهکار فکر کنه. یعنی سیستم
موقعیت نگهداری انسانها از یک انسان سالم یک تبهکار میسازه و این پله پله به سمت طغیان کردن علیه سیستم داره پیش میره. نمودار شخصیتی نقش اول این فیلم به شکلیه که وقتی این فرد توی زندان قرار میگیره لحظه به لحظه نیمه تاریک اون بیدارتر میشه. چرا؟ چون آگاه تر میشه. وقتی که آگاه تر میشه خودش تمایل بیشتری به طغیان کردن پیدا میکنه، اینکه علیه سیستم طغیان کنه و بگه این وضعیت مناسبی نیست. روندش خیلی هوشمندانه فیلمنامه‌نویس و کارگردان از یک انسان معمولی، یک زندانبان، به یک زندانی معترضی میرسه که خودش حالا شورش در زندان رو در اختیار میگیره و خودش نطق میکنه و خودش درخواست میده به حکومت که این خواسته های من باید اجابت بشه. Esta gente no tiene palabra. Solo hay una forma de hacerlo. Que lo digan públicamente. Que no puedan volverse atrás. Que se comprometan por televisión a terminar con el régimen de los FIES. ¡Que se comprometan! ¡Que se comprometan! ¡Que se metan por el culo sus módulos de aislamiento! Abolición de los FIES y que se reconozcan públicamente todas las muertes que ha habido aquí dentro por su culpa. Tenéis una hora. و در انتها تنها چیزی که از یک زندانی به یادگار میمونه نوشته های هست که اون زندانی بر روی سلول دیوار خودش باقی گذاشته و این خیلی دردناکه که چیزی از اون انسان باقی نمونده و مورد ظلم قرار گرفته. امیدوارم از دیدن این فیلم لذت ببرید.